برادر عزیز، ما چندین بار گفتیم ولی باز هم براتون میگم، مکمل غذایی رو شما به این فکر نخورین که وزن ما رو بالا میبره. یک کمک میکنه که وزنتان بالا بره اگر در مقابل شما در پازیتیو کالری باشید، 5-6 شما در غذا بگیرین و در انرژی مثبت باشین، گرفتان بیشتر از مصرفتان باشد. طور مثال اگر تو پروتئین میخوری، کریاتین میخوری، گلوتامین میخوری، ویتامین میخوری، این چیزایی است که بدن تو نیاز داره و این تعلق بر وزن نمیگیره. اگر ایره تو همراه غذا بخوری تاثیر خیلی مثبت میکنه بالای وزن که وزنت بالا بره، ولی غذایت اولین چیزی است که وزنت رو بالا میبره. اگر تو تنها پروتئین، کریاتین، گلوتامین بخوری، 1-2 وعده 3 وعده نان بخوری، وزن تو بالا نمیره. اگر در پالیش تو 5-6 وعده نان کنی بعد این چیزا رو بخوری تاثیراتش بیشتر هم میکنه، برات خوبتر هم میکنه. یعنی سپلمنت پروتئین به خاطر وزن نخور، تنها به خاطر منبع پروتئینیت بخور. کریاتین به خاطر نیازمندی بدنت بخور که تو باید روزانه 3 تا 5 گرم کریاتین بگیری. گلوتامین به خاطر ریکاوری بدنت بخور. خدا کنه یک چیز فهمیده باشی. سوال دیگه داشتین کامنت سکشن در اختیارتان است، در محله باشین.